امروز میخوام راجع به مدارک مورد نیاز بورسیه و طریقه آماده کردنش صحبت کنم. سلام بچه‌ها، به کانال خودتون خوش اومدید. کانال راجع به زبان چینی و فرهنگ چینه. اگه هنوز سابسکرایب نکردید یادتون نره که سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید. این کار فقط 1 ثانیه طول میکشه و خیلی در جهت حمایت کانالمون به ما کمک میکنه. خب بریم سر موضوعمون. ماه دی تاریخ شروع اپلای واسه بورسیه چینه. برای همین ما موضوع این هفتهمون رو اختصاص دادیم به آماده کردن مدارک برای بورسیه گرفتن از دانشگاه‌های چین و سایر دانشگاه‌های کشورهای دیگه. البته اینو میگم که یه سری کشورها یه سری مدارک اضافه تر هم میخوان که من اونا رو توضیح نمیدم، ولی اکثر مدارک واسه همه کشورها مشترکه. برای کامل کردن مدارک بورسیه اول مدرکی بهتون پیشنهاد میکنم گرفتن مدرک فارغ التحصیلی و ریزنمراتتونه، چون این پروسش یه خورده طولانیه. اگه شما بچه مدرسه هستید و میخواید واسه لیسانس اقدام کنید، کافیه برید مدرسه‌تون رو ریزنمرات و مدرک فارغ التحصیلیتون رو بگیرید و ببرید دار ترجمه. اما اگه شما دانشجوی دانشگاه‌های دولتی چه روزانه چه شبانه، پیام نور، علمی کاربردی، غیر انتفاعی هستید، باید اول از همه برید دانشگاهتون ریزنمرات و مدارک فارغ التحصیلیتون رو بگیرید و همچنین تصویه حسابتون رو. اینو بعد توی سامانه سجام آپلود کنید و بعد تایید مدارک رو اسکن کنید و ببرید دار ترجمه. که این پروسش چه بستگی داره به تعطیلات بخوره یا نخوره، یه خورده طولانیه، چون دار ترجمه بعد مدارک شما رو ببرید دادگستری و وزارت خارجه که این خورده طول میکشه. خب این مراحلی که گفتم واسه بچه‌هایی که زیر نظر وزارت علوم هستن. حالا اونایی که زیر نظر وزارت بهداشتن چه جوریه؟ خب مرحله اولشون یکیه. باید برن مدرک فارغ التحصیلی و ریزنمرات و تصفیه حسابشون رو از دانشگاه بگیرن، بعد ببرن وزارت بهداشت تایید کنه و بعدش دیگه ببرن دار ترجمه. بچهای دانشگاه آزاد چطور؟ اونا هم بعد اول برن مدرک فارغ التحصیلی، تصفیه حساب و ریزنمراتشون رو از دانشگاه بگیرن، بعد برن سازمان مرکزی دانشگاه آزاد که مدرکشون رو تایید کنه و بعد برن دار ترجمه. مرحله بعدی گرفتن عکس پاسپورته که بعد برید آتلیه و بیشتر آتلیه‌ها خبر دارن، بهشون بگید من میخوام عکس پاسپورت بگیرم و یادتون باشه اون روزی که میخواید برید حتما تیپ ساده بزنید. پسرا لطفا موهاشون رو مدل عجق وجق درست نکنن، ریشاشون همه چی عادی باشه و گوشاشون دیده بشه، یعنی کلاه و از این جور چیزا سرشون نکنن. خانوما هم لطفا آرایش نکنید، زیورالات و این جور چیزا نندازید و سعی کنید یه تیپ خیلی ساده داشته باشید و بعد حجابتون هم کامل رعایت کنید وگرنه عکستون رو واسه پاسپورت قبول نمیکنن. بعد از گرفتن عکستون کارت ملی، شناسنامه اصل، کپیش هم حالا بردارید و برای آقایون کارت پایان خدمت هوشمند و برای خانم‌ها اگه ازدواج کردید باید نامه اجازه شوهرتون باشه که اینو از دفتر اسناد رسمی میگیرید و اگه که زیر سن قانونی هستید باید اجازه نامه پدر مادرتون باشه و اگه بالای اون هستید که دیگه نیازی نیستش. حالا اگه یه سری شرایط ویژه دارید من لینکش رو زیر میذارم، لطفا مطالعه کنید. حالا نمیدونم خانمای مطلقه یا خانمایی که شوهرشون فوت کرده رو برید ببینید شرایطشون چجوریه. پول نقد و کارت هم با خودتون ببرید و برید به نزدیکترین پلیس به اضافه دهی که میشناسید و اونجا خیلی مراحلش پیچیده و سخت نیستش و زود تموم میشه. پاسپورتتون هم در عرض یه هفته یا شاید هم یه خورده بیشتر به دستتون میرسه. راستی اینم بهتون بگم که حالا که دارید میرید پلیس به اضافه 10 برید عدم سوء سابقتون هم بگیرید که این چجوریه. اگه یه جا کار میکنید مثلا شاغل هستید برید معرفی نامه از اون مرکزتون بگیرید، یا اگه که نیستید هم حالا مشکل نیستش، اصل کارت ملی و شناسنامه و اینا رو که بعد بیارید و اونجا بعد یه سری مدارک و فرم پر کنید و سوء سابقتون هم بگیرید. فقط یادتون نره که حتما چند تا عکس هم با خودتون ببرید که اگه خواستن در دسترس باشه. مدارک بعدی که نیازه مدارک پزشکیتونه که باید بدونم اونا شما در سلامت کامل هستید. پس باید برید سفارت یا از توی سایتش مدارک پزشکی یه فرمی داره که 2 صفحه است، یه پشت و روه، اونو دانلود کنید، بعد ببرید با خودتون بیمارستان و انواع تستا رو ازتون میگن، تست خون و تست ایدز و احتمالاً تست اعتیاد و نوار قلب و عکس قفسه سینه و همه چی ازتون میگیرن. پس یادتون باشه یه وقت کاملا واسه این موضوع در نظر بگیرید. فکر کنم باید 2 بار برید، یعنی یه بار برید اول دکتر واسهتون یه سری آزمایش بنویسه، بعد یه بار برید آزمایش رو بدید، بعد دوباره بیاید که دکتر همه این جوابا رو توی اون فرم پر کنه و یادتون نره که حتما باید دکتر مهر رو امضا کنه. فقط یادتون باشه که تاریخ نزنیدش، چون که این مبالغی که اینجا شما خرج میکنین خیلی کمه، ولی اگه که این
آزمایش‌ها بالای 6 ماه باشه باطله و توی چین هم باید دوباره برید آزمایش بدید و 400 یوان ناقابل رو باید خرج کنید. پس یادتون باشه که اینجا تاریخ نزنید، یا اگه میزنید سعی کنید دیرترین تاریخ ممکن رو بزنید و تاریختون هم نباید خط خوردگی یا هر چیزی داشته باشه، وگرنه فکر می‌کنن که فرمتون الکی و قبول نمی‌کنن. راستی یادم رفت بگم تاریختون رو یادتون باشه به میلادی بزنید نه شمسی و به انگلیسی بنویسید. خب توی این پروسه‌ای که منتظر که مدارکتون ترجمه بشه و پاسپورتتون بیاد و همه اینا، برید دانشگاه و با استادایی که منصب و رزومه خوبی دارن صحبت کنید و بگید که من میخوام نامه معرفی نامه‌مو شما امضا کنید. اگه قبول کردن خودتون بعد تشریف ببرید خونه و این متن یه متن خیلی خوب به انگلیسی بنویسید راجع به خودتون و ایمیل و شماره تماس استادتون هم بنویسید و بعدش هم یادتون باشه که تو سربرگ دانشگاه اون نامه رو پرینت کنید و بیارید استاد واسهتون امضا و مهر کنه. که واسه این موضوع 2 تا استاد بعد انتخاب کنید، بیشتر هم نیاز نیستش. مدرک بعدی اینه که اگه که شما میخواید به انگلیسی داخل چین درس بخونید حتما باید آیلتس یا تافل داشته باشید که اینو باید اقدام کنید و حالا شرایط خوندن آیلتس و تافل هم که خودتون خوب میدونید باید وقت بذارید حداقل 2-3 ماه که این مدارک رو آماده کنید، امتحان بدید، 13 روز بعد جوابش میاد که این مدارک رو پست کنید. پس اگه میخواید به انگلیسی درس بخونید حتما یادتون باشه اینو اولین مرحله انجام بدید. حالا نه، اگه بخواید به چینی درس بخونید دیگه مدرک زبان انگلیسی نمیخواد. اگه مدرک زبان چینی دارید یعنی HSK 1 2 3 4 5 6 خیلی خوبه، فبها کارتون بهتر راه میفته. حالا اگه ندارید که اینجا دیگه مدرک زبان نیازی نیستش. قبل از گفتن بقیه مدارک، اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید لطفا سابسکرایب کنید، چون توی این کانال قراره مطالب خیلی مفیدی راجع به چین، زبان چین، فرهنگ چین و طریقه رفتن به چین بهتون بگیم. پس یادتون نره که حتما سابسکرایب کنید و این کار فقط 1 ثانیه طول میکشه. بقیه مدارکی که احتیاج نوشتن رزومتونه یا همون CV که بعد توش راجع به خودتون، وضعیت تأهلتون، چند سالتونه، وضعیت تحصیلیتون، بک‌گراند تحصیلیتون، وضعیت کارتون، سابقتون، زبانایی که بلدید، مهارت‌هایی که بلدید، پروژه‌هایی که انجام دادید، همه بنویسید. برای نوشتن CV خیلی نگران نباشید. نمونه‌های خیلی زیادی توی اینترنت هستش. پس خوب سرچ کنید و نمونه خیلی خوبش رو پیدا کنید و شبیه اون بنویسید. سعی کنید CVتون رو خیلی زیاد ننویسید. نهایتاً 1 تا 2 صفحه. برای بچه‌های هنر یا بچه‌های معماری هم یادتون باشه که پورتفولیوتون رو آماده کنید. البته یه سری دانشگاه اینو نمیخواد. برای مثلا دانشگاه من نمیخواستش. ولی خب شما هم جلو آماده کنید که اگه یه وقتی خواستش سریع بفرستید. مدرک بعدی که یه سری دانشگاه خیلی کم میخواد اینه که راجع به وضعیت اقتصادی خانواده‌تون یه گزارشی تهیه کنید که اینو فکر کنم بعد برید بانک و یه سری نامه و اینا بگیرید. راستش بخواید دانشگاهی که من خودم اقدام کردم اینو نمیخواست، ولی ممکنه بالاخره چون دانشجوهای زیادی جدیدن میخوان چین درس بخونن، چین هم میخوره شرایطش رو سخت‌تر کرده. برای همین ممکنه اینم جزو گزینه‌های جدیدش باشه، ولی زمان ما این نبودش. حالا برای محکم کاری یه ویدیو 3 تا 5 دقیقه من خودتون بگیرید و خودتون توش معرفی کنید. ممکنه یه سری دانشگاه‌ها ازتون ویدیو بخوان که بدونن مثلا شما کی هستید و چه جوری هستید یا چینیتون چطوره. یه سری دانشگاه‌ها هم ممکنه که بهتون زنگ بزنن باهاتون مصاحبه کنن که این بستگی به دانشگاهتون داره. آخرین مدرکی که میخواد انگیزه‌نامه یا استادی پلن هستش که اینم یه روالی داره واسه نوشتنش. شما با اول بک‌گراند زندگیتون تعریف کنید، درسی و همه چی راجع به خودتون، شخصیتتون. بعد از اون اهدافتون رو بنویسید، چه هدفهایی در آینده دارید و در آخر چرا چین رو انتخاب کردید برای درس خوندن. سعی کنید داخل استادی پلن حتما علاقتون به فرهنگ چین و زبان چینی و کلا کشور چین رو ابراز کنید. خب این از موضوع امروز. امیدوارم که شما یه چیزی یاد گرفته باشید و به دردتون خورده باشه. اگه واسه امسال میخواید اپلای کنید از همین الان شروع کنید، چون ممکنه که وقت کم بیارید. امیدوارم که وقت کم نیاره، ولی خب بهتره که جلو مدارکتون رو داشته باشید که به موقع بتونید اپلای کنید و میدونید که دانشگاه‌های بهتر تاریخ اپلیکیشنشون زودتره و اگه پر بشه شما رو نمیگیرن. پس بجنبید و سریع مدارکتون رو آماده کنید. بازم میگم اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید سریع سابسکرایب کنید، چون موضوع هفته بعدمون خیلی مهمه و راجع به انواع بورسیه و طریقه گرفتن بورسیه، CSC و همه بورسیه‌هایی که هستش و اینکه ما چجوری میتونیم تو این زمینه بهتون کمک کنیم. برای این موضوع حتما به اینستاگرام ما پیام بدید و با ما در ارتباط باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.